و همونطور دوستان عزیز سلو به پیش میری. قسمت بیننده است این دوستان عزیز، یه فروشگاه جمع جوش روزی خود نداره و اوقدر بیربار نیست. بیاین که زمین پیاده رو که یک ذره یک سایه هم است بریم. راه سرک دوست قدر فروشگاه رو دوستان در تصویر دیگه بیننده هستیم. سلام و درود سارا شما خوبان و عزیزان، انشالله که خوب و صحتمند و سرحال باشین و زندگیتان هم به خوبی خوشی و آرامی سپری شود. دوستان نهایت گرامی و عزیز، در فروشگاه شهر کابل هستیم، در مربوطات حوزه 1 میشه دیگه فکر کنم دوستان عزیز. و همونطور دوستان عزیز سلو به پیش میری. قسمت بیننده است این دوستان عزیز، یه فروشگاه جمع جوش روزی خود نداره و اوقدر بیربار نیست. لگن مایده باشه، چوب مایده باشه. گرمی هم دیگه روز به روز دوستا زیاد شده میره و آدم واقعا میسوزنه. دکان‌های فروشگاه رو می‌بینید دوستان عزیز که همه چیز دارن، از لباس گرفته تا بوت و تکه یا همون رخت تا لباس‌های آماده و همه چیز دیگه، سیمساری ها. میگم دوستان عزیز سیروهی فروشگاه است که یک راش میره طرف فواره آب شهر کابل. این طرف دوستان عزیز بیربار زیادتر میشه. بیاین که زمین پیاده رو که یک ذره یک سایه هم است بریم. راه سرک دوستان عزیز خوب عمومی من دست پیاده روم دوستان عزیز بسیار بیربار است. هر چیزی سوسو میزنی خود هیچ راه نمیتونه تا سردار تو دیدی لازم میاودم.
دوباره اینجا یک ذره یک فرصت میشه دوستان. دو طرف دکان‌های برقی هست، لوازم برقی و ورکشاپ ها هستن. طرف هم دکان‌هایی هست که دیگه سیمساری و بوتو همه چیزا را به فروش میرسانن. رو برای ما همچنان دوستان عزیز پل خشتی هست که میبینین بازارشان بازار نسبتا بزرگتر و پر جمع جوشتر هست نسبت به فروشگاه. روبروی دوستان عزیز طرف پل یک بیسگی میره، طرف دست راست به طرف چوک و طرف دست چپ هم به طرف جاده نادر پشتون. قدر فروشگاه رو دوستان در تصویر دیگه بیننده هست. ماهی فروشی هم از دوستای طرف. خب دوستان نهایت گرامی و عزیز، انشالله که از ویدیو خوشتان آمده باشه، از ویدیو لذت برده باشین، ویدیو رو لایک کرده در کانالم چنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همگیتان والله متعال خاک و بینیاز میسپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همگیتان. ضربه موبایل باشه